توی نقشه بخشی هست برای میلگردهای تقویتیمون. اینجا الان ما داریم ادیشنال بار یا هم میلگردهای تقویتی ایکس سویگری تاپ برای شبکه بالا است و باتون برای شبکه پایین. ما الان داریم شبکه پایین رو اجرا میکنیم، پس میایم اینجا که چه تقویتی رو داریم. اینجا به هم بهمون تعداد داره، هم قطر میلگرد رو و هم طولش رو. نامبر تعداد 7 تا، فی 25 و طولش هم 4 متر. تعداد 15 تا، فی 25، طول 6 متر. محل جاگذاریشون هم مشخص کرده که ما کجای میلگردها رو در جهت ایکس یا ایگری قرار بدیم. به طور مثال اینجا تعداد 7 تا، فی 25، طول 6 متری گفته 1.85. از اینجا فاصله میدیم از برای فنداسیون و شروع میکنیم به گذاشتن این میلگردهای تقویتی. الان در اینجا همون میلگردهای تقویتیه که تو این قسمت داده بود. میلگردهای تقویتی هم به همون صورت دو سرش خم میشه و در جای خودش میگذاریم. یعنی دقیقا همون زمانی که ما داریم میلگردهای طولی رو میگذاریم باید میلگردهای تقویتی رو هم بذاریم که وقتی یه شبکه بالا میبندیم دسترسی نداریم به گذاشتن میلگردهای تقویتی شبکه پایین. تمام میلگردهای تقویتی رو طبق نقشه میذاریم و بعد این خرک ها رو اجرا میکنیم. خرک ها هم ارتفاعشون دقیقا ارتفاع فنداسیونه، حالا منهای کاور بالا، و عرضشون هم دقیقا عرض فنداسیون منهای دو سمت کاور کم شده. این خرک ها برای اینکه شبکه بالا روی اینا قرار بگیره. بعد از اینکه تمام خرک‌ها رو گذاشتیم میایم شبکه بالا رو شروع میکنیم به قرار دادن میلگرداش. میلگردای شبکه بالا هم دقیقاً فی 22 هر 15 سانتی متر، پس این خماشون میفته روبروی همدیگه. اینجا دقت کنید که طول این میلگرده بعضیشون که ما باریدیم از طول شبکه کوتاه‌تره، مثل همین چیزی که الان تو تصویر میبینید. حالا ما با اینا رو اورلپ کنیم. اورلپش هم 60 برابر قطر این میلگرده. فی 22 60 برابرش میشه تقریبا 1 متر و 30 سانت اورلپ میخوره. فقط باید توجه کنید اورلپ‌ها یکی در میون بذاره. الان این میلگرده یکی و یکی در میون بعدیش اورلپ میخوره. اون یکی مابین اون سر اورلپ کنیم، یعنی اورلپ‌ها چپ و راست میکنیم که تمام اورلپ‌ها تو یه نقطه جمع نشن. این دقیقا اون میلگرده که اورلپ میخوره خم شده و یکی در میون قرار میدیم. تو نقشه بهمون گفته بود که شبکه پایین 50 برابر قطر میلگرد و شبکه بالا 60 برابر قطر میلگرد اورلپ داشته باشه. از اینجا تا اینجا تقریبا 1 متر و 30 سانت اورلپشه که این دوتا به هم دیگه بسته میشن. خمای میلگرد بالا پایین هم به همین صورت به هم میبندیم دقیقا روبروی همدیگه قرار بگیرن.
در اینجا دوتا نواری که به هم دیگه میرسن میلگر 14 و اینا یا هم آرماتور ارزی تموم میشه و دیگه تو اون قسمتی که به هم دیگه الان قفل شدن میلگر 14 ما نداریم. در واقع همون میلگر 22 تشکیل شبکه رو میدن و آرماتور ارزی وجود نداره اونجا. این سمت هم به همین صورته، یعنی ما اینجا الان میلیگرد های فی 22 داریم، اینجا فی 22 که تا انتها میره و میلیگرد فی 14 مون دیگه تا اینجا تموم میشه. این قسمت هم که میلیگرد های شبکه بالا رو دوباره میگذاریم، فقط دقت کنید هر جایی که ما میلیگرد های شبکه رو داریم قرار میدیم همون زمان میلیگرد های تقویتیش رو هم بگذاریم. به همین صورت تمام این خما رو به روی همدیگه قرار میگیرن. برای اینکه شیری بتون وارد خاک نشه و خود خاک هم وارد بتون نشه و بتون رو خراب کنه، ما از این پلاستیک‌های بازیافتی استفاده میکنیم که به صورت رول هستن، معمولا عرضشون 1 متر و 10 سانته و اینو در قسمت جایی که فنداسیون با خاک یا با دیوارهای بلوکی در ارتباط هست از این پلاستیک استفاده میکنیم.